به نام خدا. جراحی که امروز انجام میشه جراحی سینوس هستش، یک بیمار جوانی هستش با پولیپ های منتشر و همچنین یه زایه در سینوس صورتش. دستگاهی که ما امروز برای این جراحی استفاده میکنیم دستگاه نویگیشن یه بسیار جراحی هستش که در واقع یک نوع کامپیوتری هستش که با استفاده از اطلاعات سی تی اسکن بیمار که ما روی کامپیوتر دستگاه بسیار لود میکنیم ما رو در حین جراحی ناوبری جراحی رو انجام میده، چون سینوس به اصطلاح در مجاورت با چشم و مغز قرار داره. هنگام جراحی برای اطمینان از اینکه آسیبی به این عناصر حیاتی چشم و مغز وارد نشه ما از این دستگاه استفاده میکنیم. انجمن گوش حلق و بینی آمریکا استفاده از این جراحی رو در موارد متعددی توصیه کرده، از جمله ما این موارد بیماری هایی که به اصطلاح سینوس های نزدیک چشم و مغز یعنی سینوس اسفنوید و سینوس فرونتال رو درگیر میکنن، مواردی که پولیپوز منتشر دارن، بیمارانی که قبلا جراحی سینوس انجام شده، در مورد تومورهای سینوس به اصطلاح استفاده از این دستگاه توصیه شده و همچنین در مواردی که به دنبال تروما، حال به دنبال تصادفات یا به دنبال جراحی یا علل دیگر مریض دچار نشت مایع مغزی نخاعی شده. و اینجا همونطور که میبینید این اطلاعات سی تی اسکن بیمار هستش که دستگاه بارگذاری میکنه و بعد با استفاده از مارکرها و همچنین ترکری که به اصطلاح جراحی دستگاه داره ما حین جراحی محدوده سینوس و جاهایی که باید عمل بشه و جاهایی که باید احتیاط بشه تا به چشم و مغز آسیب وارد نشه این دستگاه برای ما نشون میده. این دستگاه در واقع کمک جراح هستش. از نظر اصولش دستگاه یه میدان مغناطیسی تولید میکنه که به وسیله سریعی که زیر سر بیمار قرار میگیره و این قسمت از دستگاه به کامپیوتر وصل میشه.